بیاییم با هم نون بربری با خمیر ترش درست کنیم. برای درست کردن خمیریمون ما نیاز داریم به آرد، آب، روغن، شکر، نمک و خمیر ترش. در صورتی که خمیر ترش آماده ندارین میتونید از 2 گرم مخمر فوری استفاده کنید. شکر رو اضافه میکنیم، خمیر ترشمون رو اضافه میکنیم، خمیر ترش رو که اضافه کردیم کم کم آب رو اضافه میکنیم. توی این مرحله نمک رو اضافه میکنیم و مابقی آب رو در صورتی که دستورتون نیاز به آب داره اضافه کنید. خمیرتون خشک نباشه. روغنی که داریم تو دستور اضافه میکنیم و دور دستگاه رو بالا میبریم. خمیری که آماده شد داخل یه ظرفی که تهش رو چرب کردین قرار میدین، چونه میکنیم، به مدت 45 دقیقه استراحت میدیم. بعد از اینکه خمیرتون یکم استراحت کردش، بسته به شکل خمیر که خودش رو رها میکنه، ما باید فولد اول رو انجام بدیم. گوشه‌های خمیر رو رها کنید که به ظرف نچسبه. یه مقدار اسپری آب به دستتون بزنید، از زیر خمیر بلند میکنیم تا میکنیم. میره برای استراحت تا نیم ساعت دیگه. دستتون رو خیس کنید، دور خمیر رو آزاد کنید و فولد دوم رو انجام بدید. و دوباره 30 دقیقه بهش استراحت بدید. برای رومال ما نیاز داریم به آرد، آب و شکر. در صورتی که دوست ندارین شکر استفاده کنید، 1 گرم جایگزینش جوش شیرین اضافه کنید. آخرین فولدمون رو انجام میدید. دستاتون رو خیس بکنید، دور خمیر رو آزاد کنید و میره برای استراحت. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. خمیر رو به 2 قسمت تقسیمش میکنیم. رومالی که آماده کرده بودیم رو روی حرارت قرار میدیم و به این حالت شل فقط گرمش میکنیم تا ترکیب بشه مواد به حد یه فیلمی روون. داخل ظرف میریزیم تا خنک بشه. سپس برای رومال استفاده میکنیم. تمام سطح نان رو میزنیم. 5 دقیقه به نان استراحت. Later that night. بعد از اینکه خمیر خودش رو رها کرد، پنجه میزنیم و باز میکنیم.
کنجد میپاشیم هر چقدر که دوست دارید. اسپری آب میزنیم و میره تو فرن با دمای 250 درجه گازی میپزیم تا برشته شه. بهترین تایمش 10 دقیقه است، بیشتر نشه.